امروز یکی از نکات تربیتی کربلای مهم که بسیار در نظر از ما ضروریه او درباره کربلا و نکته غیرت یعنی درس غیرت و نکته تربیتی کربلا یعنی غیرت است. البته غیرت که وقتی لفظ غیرت را استعمال منی معنای غیرت یعنی یک غیرت دینی زیادتر ما مطالب را برایش مانور میدم و هایلایت منم. ببین زنی من در واقع کربلا و حادثه کربلا خودی که مجسم کنی پیش روی خود خود کردارهای کربلا را که مجسم کنی از یک طرف مومینگرنی غیرت دینی تجسم پیدا مونه جلوگر مشنه و از دیگر طرف تو منی که بغیرتی او هم تجسم مونه در فوج اشقیا و در فوج یزید و عمر سعد لعنت الله علیه. لذا در ایله به فوج ابو عبدالله علیه السلام میگنی که غیرت دینی در تمام معنا خود خود نشو میده، در تمام معنا خود خود بریز مو شما جلوگر مونه تا مو شما هم این غیرت دینی را ما باید خود پیدا کنیم. اگر شما غیرت دینی را امروز که از ما ساعت بدین متوجه شونین باور کن حتی شما در سوشل میدیا آرام نمیشنین، حتی نسبت به مجالس ابو عبدالله علیه السلام شما کدام لاپرواهی که است احساس نمونین، احساس مسئولیت و احساس ذمہداری ما بین شما پیدا میشه. در منه حادثه عاشورا غیرت ناموسی را ما دیدیم، لیکن از تمام کده زیاد غیرتی که انسان میگن جلوگر شد و خود نشودد به عنوان یک تربیت، به عنوان یک نکته تربیتی او غیرت دینی بود. منظور از غیرت دینی است که انسان در برابر از اینکه در یک جای حق درو پامال مشنه، در یک جای میگنی که عدالت درو پایمال مشه، اونجا انسان میگه که درو عدالت که درو پایمال مشه اونجا باید خاموش نشنه. انسان از او بی‌تفاوت نباشه، از او لاپروا نباشه، احساس مسئولیت کنه که درو حق پامال مشه، درو مظلوم مورد ظلم قرار میگیره، اونجا انسان که است مگاگر امی درزگیرش رفت او انسان بی غیرت است و غیرت دینی منیز و شخص موجود نیست. امام حسین علیه السلام رو توق منی که چون که دید یزید درو دین را پامال مونه، احکامات دین را درو پامال مونه و امیتر آموزه ها و تعلیمات دین را درو پامال مونه، عدالت را از بین درو مبره، برای امت رسول خدا درو از هر جهت درو ظلم و ستم درو مونه. لذا امام حسین علیه السلام قیام مونه. امام حسین علیه السلام که است تحریک چلاو مونه، باید در سرزمین کربلا کاری کنه که او حق کی پامال شده او دوباره بحال شده. و واقعا بعد از حادثه عاشورا ما میگنی انقلاب هایی که در امت رسول خدا آمد، چی از انقلاب علی ابن زید که است بگر یا زید ابن علی بگر یا دیگه انقلاب ها موضوعات میگنی انقلاب مختار، انقلاب توابین، اینها اگر آمد به خاطر اثرات انقلاب امام حسین علیه السلام بود، به خاطر اثرات تحریک ابو عبدالله علیه السلام بود. هرچند که بعض انقلابایش را امام ها تایید نکرد، لیکن بهرحال منه مردم یک تلاطم ایجاد کرد که هر جای درو حق اگر درو پامال مشه درو اونجا باید بوری برای حق کست آواز بلند کنی. اگر دین برایش حرف مایا باید اونجا گو آواز بلند کنی. اگر پایا ستونهای دین را درو ضربه میزنه گو کس اونجا باید آواز کست بلند کنی. ضربه های دین که ضربه میزنه یک وقت است مانند یزید که اصلا دین را نابود مونه، یک وقت است که خودی عزاداران ابو عبدالله علیه السلام در بعضی مواقع خودی بعضی از مذهبیان دین را که است پامال مونه، بدعت های ما بین دین ایجاد مونه و خرافات ما بین عزاداری ایجاد مونه که اونجی اگر ما غیرت دینی عاشورایی داشته باشم ما اونجی باید آواز خوب بلند کنم. هزینه میخواه، خرج میخواه، ممکنه مردم ها دو بزنه، ممکنه مردم ها تو را خودی عزادارها تو را باید یگو شاید یگو گب بگه، اونجا تو باید مجبوری باید وظیفه خو انجام بدی. چرا؟ چون که تو غیرت دینی را از امام حسین علیه السلام گرفتی. امام حسین علیه السلام غیرت دینی داشت، یعنی دین درو ضربه میگرنید، دین درو از بین منفتک، اما آواز که است بلند کرد این میگه غیرت دینی. چی برسد عزیزانی من سرورانی عزیز که امروز در منی سوسایتی از مو بعضی از افرادها را انسان میگرنه، دین را مسخره میمونه، علما را مسخره مونه، اهل بیت علیهم السلام را مسخره مونه. امی بعضی از مذهبی ها
بعضی از افرادهایی که عزاداران واقعی خود کسته میگیرن شاید در اولین صف عزاداری کسته قرار بگیره. وقتی که دین مورد تمسخر قرار میگیره، وقتی که اقدارهای دینی مورد تمسخر قرار میگیره، اونجا میگن که اینها یگو حرف نمیزنه. لیکن در مسئله دین، در مسئله عزاداری، او جایی که مطابق سلیقه‌شی است، مطابق ذهنیتش است، مطابق عادتش است، اگر اونجا یگو کس خلاف یزو سلیقه‌شی گپ بزنه، خلاف یزو عادتشی گپ بزنه، یا خلاف ازو ذاکری دو نمبرشی گپ بزنه که اختلافات را ما بین عزاداری ایجاد منه، اختلافات ما بین شیعه سنی ایجاد منه، اونجا اگر گپ بزنی و اینمی شخص، چون که او شخص را به عنوان یک شخصیت پرست جو شخصیت پرستی منشیم عمده او را پرستیش مونه، اونجا این شخص در پورا آب و تاب کسته وارد میدان میشه. لیکن خود حضرت زینب کبرا سلام الله علیها را اگر مورد تمسخر قرار بده، مورد توهین قرار بده با عبدالله علیه السلام را و اقدارهای دینی و شیعی را کسته مورد تمسخر قرار بده، بعضی از مذهبیان انسان میگن که آواز بلند نمونه زنانی من سروران عزیز. این تکراو که امام حسین علیه السلام غیرت دینی را داشت، این را انسان دمنی بعضی از افرادها حتی عزاداران یا عبدالله علیه السلام میگرنه. به تفاوت مگه اگر ما یک دزی چیز چنگو شنوم، دزی چیز اگر ما چنگو شنوم، حیثیت از ما موره، مشهوریت از ما موره، معروف بودوی از ما کست از بین موره، دوستی های از ما کست از بین موره. لذا امام حسین علیه السلام زو خاطر گفت که ما امدوم قیام کدوم برای امر بالمعروف، ما قیام کدوم برای نهی عن المنکر. امر بالمعروف و نهی عن المنکر یکی از مصداقهای اتم و کامل غیرت دینی است. از من غیرت دینی امام حسین علیه السلام برای ارزش ها و اقدارهای دینی و شیعی و اقدارهای سیره جدش که از بین رفته بود برای زو قیام کرد. از من برای ارزش ها قیام کرد، برای ویلیوز قیام کرد، برای ازی که دین را دفاع کنه، برای ازو کسته قیام کرد. تمام درس های عاشورا را، تمام نکات تربیتی کربلا را اگر مو جمع کنید منی یک جمله مو گفته میتنی و او است غیرت دینی. مو از این دایرکشن باید، از این دید و از این نگاه مو باید منی عزاداری و مجالس باید شرکت کنی.